درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده برنامه هستین. در خدمت شهرام سبزواری گرامی هستم. در خصوص انفجار امروزی که در بندرعباس اتفاق افتاد میخوایم با هم صحبت کنیم، از کارشناسی ایشون، دانش ایشون صحبت کنیم که واقعا چی بود. گمان زنی هایی هست بر اساس اینکه این سوخت موشک بوده تو این کانتینرها و حالا چرا تو اسکله نظامی سوخت موشک خالی نکردن. بعضی از دوستان گفتن که به خاطر اینه که اینجا مثل یک کاور میتونن قایم بکنن لای بارهای دیگه و اینو بیارن اینجا. حالا ما از شهرام سبزواری گرامی خواهیم پرسید که چیه واقعا قضیه، میشه همچین کاری میتونه اتفاق بیفته یا نه. میریم پیش شهرام سبزواری. شهرام جان درود بر شما. افشین جان درود به تو، سپاسگزارم بابت دعوتت و خوشحالم که دوباره در خدمت هست. سپاسگزارم از اینکه وقت گذاشتی و اومدی. خب سوالات من شنیدی فکر کنم. بله شنیدم. اینی خب که شما چی فکر میگی می‌کنی؟ اسکله نظامی نیست، تقریبا میتونم بگم اون اسکله نظامیه، نیمه نظامیه، بخشش در اختیار سپاه تروریستی پاسداران بوده و میشه گفت بندرگاه اختصاصی سپاه. بندر تو بندره، اگه شنیده باشه میگن بندر رجایی. خب ما وقتی بندر عباس هست دیگه نمیتونی شما توش یه بندر دیگه بگی. اجازه میدی من یه لحظه چیزی بگم؟ ببین من چون خودم اونجا رفتم به عنوان ترخیصکار 20 سال پیش 30 سال پیش، شهر بندرعباس یه بندرگاه قدیمی داشت که اون شد بندرگاه لنشا. بعد بندرگاه مدرنش بعد از اینکه خرمشهر تو جنگ ایران عراق به اونجوری اون بلا سرش اومدن همون تأسیسات آوردن توی بندری حدود مثلا 30 کیلومتر اونورتر از بندرعباس، از بندر قبلی یه بندری درست کردن که اسمش گذاشتن بندر شهید رجایی. در حقیقت هم بندر عباس است، یعنی عرض کنم همون حالا اسکله بندر عباس است، اسکله شهید رجایی اسمش گذاشتن که خیلی هم عریض. شاید بگم که بله بزرگترین بندرگاه رسمی پایگاه ایران هست. بله خب حالا پایگاه ادامه یکم بده. دریایی هم اونجا بوده. بله بعد عرض کنم خدمت شما طراح دوربینای مداربسته و حفاظت دوربینی اونجا هم بنده بودم در خدمتتون بله از صنایع دفاع. آره بسیار آره، این که عرض میکنم خدمتون اون بخشش که اونجا هست، اون اسکله در هست، اون بخشی انبارها و اینا در اختیار سپاه بوده برای اون تجارتی که میکنن، قاچاقی که میکنن، نمیدونم مسائلی که خودشون دارن پشت پرده همه میدونن، از قاچاق سوخت گرفته تا سلاح گرفته تا آذوقه و همه چی دیگه، همه کارهایی که دارن انجام میدن اونجا هست. و امروز شاهد این بودیم که منفجر شده، با اینکه خیلی از هموطنان اونجا آسیب دیدن. واقعا جای تأسف داره هموطنانی که تو اون گرما کارگری میکنن و کار میکنن، به غیر از اونایی که حالا نظامی هستن و عناصر سپاه پاسداران هستن تو این جنایت دست داشتن، به نوعی میشه گفت دست داشتن، به نوعی میشه گفت اصلا چرا باید یه همچین محموله ای اونجا بیان دپو کنن که امنیتش رو برقرار نکنن و باعث مرگ هموطنانمون خب بشه. سوال همینه چرا باید آره همچین کاری بکنن؟ خب همین دیگه، شما ببینید وقتی که اینا میخوان پوشش، با قول شما درست هم میگید، میخوان پوشش استفاده بکنن از سپر انسانی، اینا استفاده میکنن برای پوشش. مثلا توی ازگل آقای حامد محمدی هم توی بخشی از کتابش از اطلاعات من استفاده کرده، یه تک صفحه از میاد میرسه سراح عراج یک مدرسه دخترونه بود، الان شده مدرسه پسرونه، دقیقا سر سراح عراج بغل رستوران اقدسیه. زیر اونجا خب ما یکی از کارخونه های صنایع دفاع هست برای موشک سازی، دقیقا سر سراح عراج. خب پوشش اون کارخونه چیه؟ مدرسه است. اینها هم حالا اومدن از میشه گفت انبارهای تجاری استفاده کردن، مثل کاری که در بیروت کرده بودن برای دپو سوختی که از چین وارد شده، یا حالا محموله‌ای که حتی میخواستن بارگیری کنن بفرستن به حوثی‌ها، دقیقاً که واقعیت رو به مردم نمیگن، شفاف نیست که آدم بدون سوخت بوده، محموله بوده، هر چیزی میتونه اونجا باشه، موشکایی بوده که میخواستن انتقال بدن، هر چیزی میتونه اونجا باشه، ولی قطعا نظامی بوده با توجه به فیلمایی که اومده، نوع آتیش، نوع دود،
رنگ آتیش میشه گفتش که بخشش خرج موشک ها بوده. اون حالت فوران کردن آتیش میشه گفت سوخت نوعی سوخت موشک، سوخت جامده یا خرج. اگر دوستانی که همسن منن یادشون هست ما خرجای خمپاره، خرجای گوله ها رو آتیش میزدیم، خرج گوله های توپ و اینا رو همین شکلی میسوزه. مخصوصا شما که مثلا یگانهای نظامی میرن اردو اینا، اگه همراهشون اینجور چیزا داشته باشن از این خرجا استفاده میکنن برای آتیش روشن کردن، میذارن زیر، خیلی سریع با حرارت بالا شروع میکنه به سوختن و بعدش هم که اگه به جایی وصل باشه انفجار هست، مواد منفجره‌ای باشه یا حجم زیادی کنارش باشه انفجار تولید میکنه و انفجار این حجم تخریب و موجی که ایجاد کرده اینا همه نشون دهنده اینه که اونجا یا سدیم پرکلوراید بوده، مواد تشکیل دهنده سوخت بوده، حجم زیادی از اون بوده، یا اینکه تجهیزات نظامی بوده که داشتن انتقال میدادن. اینجوری هم نیست که مثلا ما بگیم سهل انگاری، مثلا یه کسی یه چیزی از دستش در رفته اونجا یه دفعه ترکیده، یا مثلا یه مخزن سوختی نشتی داده یه کسی سیگار دستش بوده، نه به این سادگی اینا منفجر نمیشه. یعنی زدنش یه همچین چیزیه. ببین من خودم 2 فرضیه دارم چون میگم مشخص نیست. میتونه یه زمانی بود آخه موشک‌های کرم ابریشم میرفت میخورد به سواحل کویت، بعد میآمدن دنبالش میگشتن، از ایران، از سمت ایران شلیک میشد، میرفت میخورد به سواحل کویت، بعد دنبالش که میگشتن میگفتن خب معلوم نبودم از کجا اومده، خاستگاه و زیستگاهش. میشه گفتش که اینا مشخص نیست از کجا شلیک میشه. یه دفعه میبینیم مثلا این پهپادهای سرگردانی که تو منطقه هست، نه حالا این که از کجا شلیک شده یه بحثه، ولی این که واقعا موشک خورده بهش. آره. یه وقتی هم میبینی که آره میشه، دقیقا میشه، همین رو عرض میکنم، پهپادهای سرگردان یا موشک‌های سرگردان یا حتی میشه گفت پیش دستی و پیشگیری از این که مثلا اینا تبدیل به موشک بشه، بخواد بره پارچین دوباره مثلا عملیات، پاسخ به عملیات صادق نمیدونم چندم باشه مثل روزای توبه که زدن، دقیقاً مخزن سوختی که تو پارچین بود زده شد دیگه، یا جایگاه تهیه سوختی که تو پارچین بود زده، اینا اینجوری زده شده. ولی این که مشخص الان بگیم اسرائیل زده یه ذره شک باید کرد بهش. میدونی چرا؟ چون از این ور آمریکا داره مذاکرات رو پیش میبره، حالا سوای این که نتیجه میده یا نمیده، بحث دیپلماتیک افکار عمومی رو داره به نفع آمریکا و به نفع اسرائیل سنگین‌تر میکنه. نیازی نداره که این افکار عمومی رو با یه همچین تخریبی داغونش بکنه. متوجه عرض من هستی؟ خیلی بعید میدونم که برای خودشون هم تا الان هیچ کس نگفته که آره نه اصلا خیلی هم بعید من میدونم که بخواد الان بیاد افکار عمومی رو داغون کنه. پس برمیگردیم تو سیستم‌های امنیتی کشور. اگه این فرضیه درست باشه، فرضیه است، فردا نیان دوستان بنویسن آی شما اومدی نمیدونم گفتی اسرائیل نمیزنه، اون نمیزنه، اسرائیل زده فلان، این فرضیه است. چون باید فرضیه ها رو کنار هم گذاشت بعد نتیجه گرفت. برمیگردیم یه بخش ناراضی میتونه باشه، ناراضی از جنگ، ناراضی یعنی از خرابکاری داخلی مثلا. بله ناراضی از جنگ، ناراضی از همه ابعادی که در نظر میگیری. خب همه موافق سیاست‌های سپاه و جنگ افروزیاشو نمیدونم تخریب مذاکرات و اینا نیستن دیگه. بخشی الان حتی در اون سیستم هم موافق این مذاکرات هستن، موافق این روند هستن، اونا میتونن تخریب کرده باشن. یه بخش دیگه هستش که مخالف مذاکرات، مخالف نمیدونم جا اندازی هستو، این چرخشایی که الان داریم میبینیم آقای خامنه‌ای 12 امامو کشیده وسط، این جنایتکار پای 12 امامو کشیده وسط که بگه من مثلا دارم مثل اونا عمل میکنم. بخشی خب مخالف این نظریه‌اند. بعید نیست اونا خرابکاری کرده باشن که بندازن گردن آمریکا و اسرائیل، مثلا باز افکار عمومی داخلی رو همراه کنن با جنگ، بگن مذاکرات شکست خورده. همه اینا میشه بعدم میشه گفت اصلا خرابکاری باشه که
یه بخشی از مردم باشه که بعید میدونم، چون مردم به خودشون ضرر نمیزنن، ملت ایران به ملت ایران ضرر نمیزنن، بیشتر نیروهای ایدئولوژیک و نیروهای همین از خداشون یه هم دیگه پرسش که این کار انجام میدن. شنیدی؟ من یه جایی شنیدم که مثلا 2 هفته پیش از چین یه محموله سوخت جامد بوشک اومده بود. پس این درسته این خبر؟ بله این خبر درسته. اصلا پس این همون سوخت جامد است که منفجر شده. این همون محموله است، 90% این همون محموله است که اومده بود. ولی خب این محموله باید منتقل میشد، حالا میرفت جایش که باید باشه، یا یه دپوی نظامی درست دپو میشد که احتمال این انفجارها کمتر داده میشه. ولی بحث میدونی چیه؟ بحث همین است که گفتم. من اون 2 تا فرضیه دوم که 2 گروه هستن، یه عده مثلا موافق مذاکراتن، میخوان جنگ نباشه بزنن خراب کنن، یه عده دیگه مخالف مذاکراتن، باز بخوان تنش افزایی بکنن و نمیدونم بگن دیدید اسرائیل به ما حمله کرد حالا که ما مذاکره میکنیم. من این 2 گروه رو خرابکاریشون رو خیلی محتمل تر میبینم تا حمله مثلا اسرائیل یا آمریکا. خودم هم اتفاقا تیتر زده بودم عصای موسی و اینا، ولی با توجه به فیلم هایی که میاد بیرون، خب ما همون دقیقه اول یه همچین تیتری زدیم، ولی با توجه به فیلم هایی که داره میاد بیرون، بنده راستشو بخواین تصورم روی این 2 گروه خودی های جمهوری اسلامیه تا اینکه از خارج حمله ای شده باشه. این رنگ انفجار و اون شدتش میتونم بگم که خیلی شبیه به انفجاری که 4 آگوست 2020 در لبنان اتفاق افتاد در شهر بیروت. البته خب اون خیلی انگار محموله بزرگتری بود خیلی. و این احتمالاً ولی از همون جنس انفجار بود. درسته؟ دقیقاً همونه دیگه. ببینید اون سدیم یا نیترات آمونیوم اینجوری بگیم، ماده اصلی تشکیل دهنده سوخت موشک‌هاست. همونا رو 99% همون بوده که یه همچین اتفاقی افتاده و این رفته به جلو و نوع انفجارش، اون رنگ انفجارش، خاصیت انفجارش و اون حجمی که اومده انهدام اطرافش، ساختمون‌های اطرافش اصلا نابود کرده، با خاک یکسان کرده و حجم دودی که سطح شهر بندر عباس رو گرفته. ببینید اگه یه مخزن ساده بود یه حجم دودی می آمد و رد می شد و یه خط دود داشتیم، اینجوری تو فضا پخش نمی شد، اون قارچ درست نمی شد، قارچ انفجار اصلا معروفه دیگه. این اتفاقای خاص نمی افتاد و این حجم خیلی انفجار بزرگه. حالا اینا همه اون ابعاد اصلیشو نشون نمیدن، برای اینکه خودت میدونی دیگه تو چه وضعیتی هن دیگه. سعی میکنن تخریب کنن، سعی میکنن خبر رو سرکوب کنن، اون نمیذارن دسترسی های درست داشته باشیم به اخبار. و آخرین پرسش از خودت، فکر میکنی که این چون امروز هم دور 3 مذاکرات بود، 3 هفته دیگه هم دونالد ترامپ اولین مسافرت، البته امروز رفتش برای این پاپ که از دنیا رفته بود، رفتن مراسم خاکسپاری پاپ بود. به هر حال این خب یه حادثه‌ای بود، ولی دیدار سفر خارجی که از پیش برنامه‌ریزی شده بود، اولینش سفر به عربستان هست که 13 ماه می تا 17 هست و دقیقاً میشه 3 هفته از الان تا، یعنی 17 می میشه 3 هفته از الان و احتمالاً اینکه هر شنبه داره این مذاکرات هر هفته انجام میشه. چی فکر میکنی؟ این صحبت هم داره میشه که مثلا ممکنه پزشکیان یا خامنه‌ای حتی خودشون بیارن اونجا، خامنه‌ای که بعد میدونم بره، ولی میخوام ببینم تو چی فکر میکنی؟ به کجا میرسه به نظرت؟ کجا برن عربستان. خود ترامپ، چون ترامپ هم داره میره عربستان که بعید میدونم، ولی خب ببینید روندی که ما بخوایم بررسی کنیم از حرفای ترامپ، گفت من میخوام رو در رو مذاکره کنم، اینا گفتن بعیده و مذاکره کرد. گفت میخوام فلان کار رو انجام بدم، باید این کار انجام بشه و کرده. یعنی هر چیزی گفته پله به پله انجام داده. الانم میگه من میخوام برم مثلا بشینم با خامنه‌ای صحبت کنم.
خب من یادم میفته که با اون رهبر کره شمالی هم همین کارو کرد، رفت یه جای توافقی، اونم با اون قطار مخصوصش اومدن و نشستن صحبت کردن. و حالا که میگه من قراره با اینا صحبت کنم، ترامپ یه آدمیه که پیشگو نیست، ولی برنامه‌هایی که چیده رو مثلا 80% عملیش میشه رو میاد اعلام میکنه، خیلی ساده، به زبان ساده عنوان میکنه. بعد ما فکر میکنیم که مثلا نه، احتمال اینکه اینا پشت پرده با هم به یه توافق رسیده باشن که برن بشینن با هم صحبت کنن دور از دسترس نیست. این حتی زمزمه‌های باز شدن سفارت‌ها، حرکت‌هایی که داره انجام میشه دور از دسترس نیست. یادم تو برنامه شما حدود 1 ماه پیش عرض کردم، گفتم آخوند جماعت هر جوری میچرخه و هر کاری شاید بکنه برای اینکه بتونه بمونه و به لفت و لیسش برسه. یه بار دیگه من تو برنامه شما عرض کرده بودم که اگه تا عید خامنه ای رو جایگزین بکنن، دنیا معطل این میشه که جانشینش چیکار میخواد بکنه. اگر نکنن، خب بالاخره نفر جدید میامد، دنیا میخواد سبک سنگین کنه، این آیا مثل اون تندرو هست، سیاست های اونو ادامه میده، برنامه هاش چیه، یه ذره زمان بر میشد دیگه. اگه جایگزین نکنن، این روند باشه، اون ور سال جمهوری اسلامی هر وری به چرخه باخته. الان با اون نقطه رسیدیم، مثل یه شطرنج بازی میشه که اگه تکون بخوره کیشوماته، هنوز به کیشوماتی نرسیده، ولی هر حرکتی انجام بده بعدیش کیشوماتیه. اگه بخواد بره بشینه مذاکره کنه، دیگه خامنه ای نیست، دیگه جمهوری اسلامی نیست، دیگه اون اولدروم بولدروما نیست. اگر نکنه، خب یه جنگ ویرانگر هست، بازم وجود نخواهد داشت. حالا جنگ دیپلماتیک میتونه باشه، جنگ آب میتونه باشه، جنگ اقتصادی میتونه باشه. جنگ اقتصادی نا که شروع شده، ولی اون حجم عظیمش که بخواد راه بیفته، جنگ نظامی هم میتونه حتی باشه. خب این وسط اگرم بمیره، نفر بعدی هم بخواد بیاد جاش، دیگه مملکت جوری شده که دیگه مردم فکر نمی‌کنن اجازه بدن جانشینی جاش بشینه. به اون بلوغ و به اون حد رسیدن. پس هیچ بعید نیست که بشینن، حتی خامنه‌ای بشینه با ترامپ مذاکره کنن یا بشینن صحبت کنن، یه درایی رو باز کنن، یه کارایی رو بکنن. ولی خب قطعا جمهوری اسلامی دیگه با این ماهیت وجود نخواهد داشت این اتفاق بیفته. سپاسگزارم. من فقط اضافه بکنم که ترامپ تو دور دوم مذاکراتش با کیم جون اون حتی رفت وارد کره شمالی هم شد. بله همینو عرض رفت به لب مرز، یعنی بگم دیدار اولش فکر کنم تو سنگاپور جایی بود، ولی دیدار دومش رفتش به خود کره شمالی. دقیقاً رفت اونجایی که میتونست بره. تا جایی بره و اهمیت داشت رفت. این خیلی تاریخی بود. هیچ کدوم از رئیس جمهورهای آمریکا قبلا همچین کاری نکرده بودن و بعد از اون دیدار ببخشید میونه کلمه، اون موقع اون ترامپ بود. این ترامپ یه ورژن قوی‌تر و با اعتماد به نفس‌تر اصلا اومده خودشو دیکته کرده به دنیا، داره خودشو دیکته میکنه. میدونید اون موقع یه ترامپی بود که رئیس جمهور شده بود، حالا یه ذره قوی‌تر از رئیس جمهورهای قبلی آمریکا، ولی خب اون حالت سلطه‌گری و اون حالت دیکته کردن و اون حالت اعتماد به نفس مثلا من برترین دنیامو نداشت. ولی این ترامپی که امروز ما میبینیم، به قول شما آپدیت یا من میگم ورژن جدید ترامپ، یه ورژنیه که رئیس جمهور ابرقدرت دنیاست. و اینو میخواد دیکته بکنه به دنیا که ابرقدرتی آمریکا ابرقدرتی واقعا، نه اینکه فقط یه عنوان باشه. اینا باید در نظر از قربان شد صحبتات و تاییداری. بدرود.